الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ماه مبارک رمضان یکی از پرفیض‌ترین ماه‌های سال هست. ماهی که در اون خداوند قرآن رو نازل کرد بر سید خلق محمد علیه السلام. ماهی است که در اون درهای بهشت گشوده خواهد شد و دروازه‌های جهنم بسته می شود. در این ماه شیاطین به غل و زنجیر کشیده می شوند. همه راه‌های تقرب به خداوند مهیا و آماده است. ملائکه صدا می دهند که ای نادی خیر بیا و ای خواهان شر کوتاه بیا. ای کسی که خواهان خیری شروع کن و الان فرصته، و ای کسی که خواهان شری باز هم فرصتی است برای تو که کوتاه بیای توبه کنی و برگردی و خودتو از شر بگیری. خیلی از ماها اسیر شر و بدی هستیم. ماه مبارک رمضان فرصتی است برای نجات یافتن و خارج شدن از اسارت هوا و هوس و شهوت و گناه و معصیت. راهی است برای اینکه آسان‌تر توبه کنیم و خداوند هر روز دعایی رو از بنده مؤمنش میپذیرد. فرصت رو غنیمت بشماریم. ما به استقبال ماه مبارک رمضان میریم. هفته آینده یا شاید چند روز آینده ماه مبارک رمضان شروع میشه و همه ما در این ماه بزرگ، در این کرنفال عبادی که وجود داره شرکت خواهیم کرد. فرصتی است برای کسانی که دارای همت عالی هستند. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام. و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. ما در واقع همه اونایی که اهل طاعت و ایمان هستن با شادی و خوشی دارن خودشون رو آماده میکنن برای اینکه به استقبال ماه مبارک رمضان برن. و این استقبال کردن از ماه مبارک رمضان باید چگونه باشه؟ بشارت به این ماه. و ابتدا این رو عرض کنم اصلا اهمیت این استقبال کردن از ماه چگونه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، من خدمت شما آقای زهراوی و خدمت تمام بینندگان عرض ادب و احترام دارم و فرارسیدن این ماه پرفیض و پربرکت رو به تمامی مسلمانان دنیا و جهان تبریک میگم. ان شاءالله که خداوند توفیق بده بتونیم از این فرصت و از این جشنواره بزرگ و از این ایستگاه تقویتی که خداوند برای مسلمانان قرار داده در به حساب طول یک سال، که این یک ماه به قولن یک نوع تقویتی است برای همت‌های انسان‌های والا و انسان‌های متقی و پرهیزگار، بتونیم از این فرصت نهایت استفاده را ببریم. چون که در حدیث اومده که و من حرم خیرها فقد حرم. هر کسی که از خیر این ماه محروم بشه واقعا دیگه این نهایت محرومیت است، دیگه هیچ چیزی نمیتونه جایگزین اون بشه. و ما میدونیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم قبل از رسیدن ماه مبارک رمضان بشارت میدادن به اصحاب و اونها رو تشویق میکردن برای استقبال کردن از این ماه پرفیض و پربرکت و میفرمودن اتاکم رمضان شهر مبارک. یعنی این شهر پرفیض و پربرکت و مبارکی است که داره میاد و فرض علیکم صیام، که خداوند در اون روزه ماه مبارک رمضان رو فرض گردانیده. تفتح فیه ابواب السما، درهای آسمان گشوده میشه. یعنی درهای آسمان بر روی بندگان صالح و مؤمن و خطاکار باز میشه. این کنایه از چیزی از اینکه درهای آسمان گشوده میشه؟ از اینکه خداوند هر ندایی، هر دعایی رو استجابت میکنه و قبول میکنه و خداوند این ماه رو قرار داده برای اینکه انسان خودش رو از تمام اون ناخالصی ها پاک بکنه و با دلی پاک و آکنده از تقوا و پرهیزگاری به سوی خدا بیاد. و به معنی این نیست که شاید یکی از کنایه از این باشه که درهای رحمت در این ماه گشوده می شود، چون آسمان از خیر و برکت آسمان از رحمتی که از آسمان میاد. 100%. خب این رحمت الهی است که خداوند این ماه رو قرار داده
بله منظورم اینه کنایه این لفظی که پیامبر فرمودن تفتح ابواب السماء. بله خب ابواب السماء یعنی از چند لحاظ ما بگیم، مثلا هم برکت و رحمت الهی نازل میشه چون شهر مبارک، هم دعا مستجاب میشه. بله. خب پیامبر فرمود شهر مبارک، مبارک پربرکت، یعنی خیرات زیاده، تمام اجر و پاداش ها زیاد میشه، خداوند در هر چیز اون برکت میندازه. و ما داریم که کسی که یک عمل فرضی در رمضان انجام بده، انگار 70 عمل فرض در غیر رمضان انجام داده یا سنتی انجام بده در رمضان، انگار فرضی رو انجام داده. اینا همه برکتی است که خداوند در این ماه پرفیض و پربرکت خداوند نازل کرده. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس و بینات من الهدى والفرقان. پس میبینیم که خداوند چون که در حدیث الان اومده، دنباله حدیث میفرمایند و تغلق فی ابواب الجحیم، درهای جهنم بسته میشه در این ماه پرفیض و پربرکت. و تغل مردة الشیاطین، و شیاطین در این ماه پرفیض پربرکت به غل و زنجیر کشیده میشن، دیگه نمیتونن انسانها رو گمراه بکنن و اونها رو از جاده به در ببرن. فیه لیلة خیر من الف شهر. در این ماه پرفیض یک ماهی است که عبادت در اون از 1000 ماه بهتره. من حرم خیرها فقد حرم. هر کسی از این خیر عظیم محروم بشه دیگه از همه چیز محروم شده. پس پیامبر تشویق میکردن اصحاب که بشتابید به سوی این ماه پرفیض و پربرکت و دریابید و با اون خلوص نیت و اون تقوا و پرهیزگاری به سوی خداوند بشتابید. و چنانکه که شما هم در اول صحبتتون فرمودید، منادی ندا میده یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر. این اونهایی که به دنبال خیر هستن بشتابند به سوی این خیر. فرصته. این فرصت رو نباید انسان از دست بده. و کسانی که به دنبال شر هستن از شر دست بکشن، کوتاه بیان، چون هر کار خلافی که در این ماه صورت بگیره گناه اون چندین برابر خواهد شد. چنان که اعمال صالح و اعمال خوب چندین برابر میشه و اجر و پاداش زیاد میشه، گناه هم همین گونه است. پس ما باید دقت کنیم که در استقبال این ماه پرفیض و پربرکت تلاش کنیم. و چنان که سلف صالح یکی از هم و غمشون این بود که میگن در کتب که ذکر میشه، میگه 6 ماه دعا میکردن که خداوند رمضان رو به اونها برسونه و رمضان که تموم 6 ماه دعا میکردن که بارالله از ما قبول کن. پس ما باید تابع سلف صالح باشیم، تابع دستورات دین باشیم که چگونه خود رو برای این ماه پرفیض و پربرکت آماده کنیم. بله بسیار جالب هست. بحث بشارت دادن و اینکه مژده دادن به مناسبت‌های خوب و اوقات خوب، آیا اصلا جزء فرهنگ دینی ما هست که هم مناسبت‌های خوب رو بشارت بدیم، هم نعمت‌ها رو بشارت بدیم، هم خلاصه چیزهایی که بگم یا فرصت یا هر چی اسمشو بذاریم، آیا مژده دادن به این بشارت دادن در فرهنگ دینی ما وجود داره، یا همونطوری که بعضی از اونایی که خودشون رو حالا در قالب دین قرار میدهند همیشه از غم و غصه صحبت میکنن، همیشه از رنج و درد صحبت میکنن، همیشه از عذاب و سختی صحبت میکنند؟ بله کلاً یعنی انسان مؤمن باید بشارت دهنده باشه. نکنید در قرآن کریم ما وقتی میبینیم یکی از صفتهای رسول الله صلی الله علیه و سلم مبشر و نذیر، یعنی بشارت دهنده بوده. در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند بشروا ولا تنفروا. انسان باید بشارت بده، انسان باید مردم رو از دین متنفر نکنه. انسان امروز متاسفانه افرادی هستن که خود رو در قالب دین یا در قالب علم میزنن، حالا چند تا کتاب خوندن به خیال خودشون علامه دهر شدن، همه چی حرام، مکروه، نفهم این درست نیست اون درست نیست، یعنی احکامی صادر میکنن. رو ما در واتساپ ها میبینیم، در چیزای تواصل اجتماعی میبینیم که خیلی ها از خودشون دیگه حالا یک کتاب خونده یا پیش یک عالم نشسته فوراً فتواهایی از خودشون صادر میکنن که این حرامه، این درست نیست، این مکروه. این درست نیست که انسان این گونه مسائل رو فتوا بده.
امام مالک رحمت الله میگه چندین یا 30-40 سال ازش میشد، در 35-6 میگه من نمیدونم. ندانستن عیب نیست، اینه که انسان یعنی اجرأکم علی النار اجرأکم علی الفتوی. یعنی برگردیم به بحث بشارت دادن. و ابشروا بالجنة التي كنتم توعدون یبشرهم ربهم برحمت منه و رضوان. بله. اینکه یکی در مورد حضرت عیسی میفرمایند که من بشارت میدم شما رو به پیامبری بعد از من میاد. در قرآن بشارات زیاد اومده. فبشر المؤمنین یستمعون القول فیتبعون احسنه. این بشارت یعنی حقیقتش خب رسول الله صلی الله علیه و آله می‌بینیم که بشارت میداد به اصحاب که حالا ماه مبارک رمضان فرا رسیده، پس بشارت دادن به ایام خوب، به مناسبت‌های خوب هیچ اشکالی در اون نیست. و خیلی جالب رسول الله علیه السلام در مناسبت‌های مختلف مثلا می‌بینیم به آدم‌هایی که دارای صفات خوبی بودند مژده بهشت مثلا میداد. بله. ما داریم عشره مبشره. این عشره مبشره از کجا اومده؟ همون بشارتی است که رسول الله علیه السلام به اونها داده به اینکه اهل بهشت هستند. یا در مورد ام المؤمنین خدیجه، بشر خدیجه ببیت بربض فی الجنه، که قصری در بهشت برای ام المؤمنین خدیجه. این چیزی است که خداوند این بشارت رو داده، به پیامبر گفته این بشارت رو بهش برسون. مناسبات زیادی است. حتی یکی از اصحاب میگه که ما نشسته بودیم 3 روز متوالی یا پی در پی، رسول الله میفرمایند الان یکی از اهل بهشت یا افرادی که بهشتی هستن بر شما وارد میشه. میگفت یکی اومد و 3 روز متوالی این شخص اومد. بله. پس اینها بشارتایی است که رسول الله میدادن و در دین اسلام تشویق شده که ما بشارت بدیم مردم. مثلا ما مردم رو بشارت بدیم بهشت. چرا همه بگیم شما جهنمی میشید، شما مثل اینطوری میشید؟ ان الله غفور و رحیم. خداوند بسیار آمرزنده و مهربانه. خداوند چون که در احادیث ما داریم که خداوند وقتی که بندش توبه میکنه اینقدر خوشحال میشه که یعنی یکی از شما اصلا یعنی ممکنه نتونه اون موقعیت رو درک بکنه که از خوشحالی خداوند که چقدر خوشحال خداوند این بندش برگشته به سوی خداوند. و در حدیث ما داریم که خداوند شب که میشه درهای رحمتش رو باز میکنه برای کسانی که در روز گناه کردن و روز که میشه درهای رحمتش رو باز میکنه تا اینکه بندگانی که در شب گناه کردن توبه کنن. پس اینا همه بشارت هایی است که در دین مبین اسلام وجود داره و از فرهنگ اسلامی است. بله، بسیار جالب. خود بشارت دادن به رمضان، یعنی اینکه مسلمانان به هم دیگه تبریک بگن، تهنیت بگن، حکم این چیه و گفتنش چگونه است؟ اشکالی در اون نیست. از جمله بشارتی است که بشارتی است. خب رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود اتاکم رمضان شهر مبارک. خب چیزی است که رسول الله بشارت دادن به اصحاب. پس ما دین رو از کی میگیریم؟ از رسول الله، از کتاب و سنت میگیریم. پس رسول الله بشارت دادن، ما هم بشارت میدیم، ما هم تبریک به هم دیگه میگیم. و واقعا جای تبریک گفتن هم داره که انسان این ماه پرفیض و پربرکت رو در بیابه. پس هر کسی که این ماه رو دریافت باید ما بهش بشارت بگیم، تبریک بهش بگیم که خداوند به توفیق داده که این ماه رو دریابی و از فضائل اون فرح و شادی کردن به خاطر اظهار فرح و شادی کردن به خاطر این ماه. آیا به نظر شما یک امر مطلوب و خوب هست و یک امری است که در اون مرتبط به آداب اسلامی هست از طریق دیگه؟ آیا اصلا نهی شده از اینکه ما نباید اظهار فرح بکنیم بجز در اعیاد؟ جوابش رو بعد از میان برنامه میشنم از این حوالی. شما بمونید بینندگان عزیز، بعد از میان برنامه. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به بحث بشارت دادن به قدوم ماه مبارک رمضان و اینکه انسان خودش رو آماده کنه برای این ماه. و یکی از آداب خوب این هست که بشارت بدیم دیگران رو به مناسبت‌های خوب. در دین ما بشارت دادن یک اصل اصیل هست، همونطوری که خداوند در قرآن کریم بندگانش رو مژده به بهشت میدهد، مژده به خیرات و رضوان خداوند میدهد. این به عنوان یک قاعده هست برای ما که ما هم دیگران رو مژده بدهیم به مناسبت‌های خوب، به اوقات خوب، به لحظات خوب و شادی که در زندگیشون هست، یا در امر دینشون یا در امر دنیاشون. آیا مژده دادن، سوالی رو مطرح کردم قبل از برنامه،
آیا اصلا مژده دادن به خیر دنیا، حالا آخرت به جای خود، خیر دنیا رو به دیگران مژده بدیم، آیا اصلا قابل قبول هست و چیز مطلوبیه؟ 100%. خداوند در قرآن کریم می‌فرمایند که و منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنه و قنا عذاب النار. خب این همون حسنه چیه؟ کارای خوبه، چیز خوبه. انسان تو راهنمایی بکنی کسی رو به چیز خوب. الدین النصیحه. نصیحت یعنی چی؟ اخلاص. انسان اخلاص داشته باشه نسبت به برادر مسلمانش، نصیحت بکنه، نصیحتگر خوبی باشه، مدام از رحمت خدا صحبت بکنه، نه اینکه مدام تو سر انسان بزنه هی تو جهنمی تو. یعنی این اصلا از فرهنگ اسلامی نیست که انسان یعنی بیاد دیگران رو محکوم بکنه. حتی در اسلام ما داریم که آیا از جمله تحدث به نعمت نیست که ما مثلا مناسبت ها رو مژده بدیم؟ 100%. و اما به نعمت ربک فحدث. یعنی این نیست که انسان فقط نعمت مال رو یعنی فقط یادآوری بکنه و از اون صحبت بکنه. نعمت رحمت الهی، نعمت سلامتی، نعمت اون توفیق یافتن در عبادت، نعمت اون جوانی و اون قدرتی که انسان خدا بهش داده، اینها همه چیزی است که انسان در دین مطلوبه که انسان به دیگران تذکر بده، یادآوری بکنه و بشارت بده. پس ما در حدیث داریم تبسمک فی وجه اخیک صدق. انسان لبخندی بزنه جلوی برادر مسلمان خودش یه صدقه حساب میشه. انسان همیشه عبوس باشه و ترشو باشه که نیست. یک چیزی رو رسول الله علیه السلام همونطوری که در حدیثی هم که جناب علی فرمودید اتاکم رمضان. رمضان به عنوان یک مهمانی بر ما نازل. اتاکم، اون اومده پیش ما. رمضان اومده پیش ما، مهمان ما هست و همونطوری که میگن همه ما مهمان خدا هستیم، در ضیافت رحمان هستیم. آیا استقبال کردن از این مهمان گرامی چگونه از اون استقبال کنیم؟ ما وقتی که کسی عزیزی پیش ما میاد میریم به استقبالش. حالا امروزه میرن فرودگاه، قبلا میرفتن مثلا خارج شهر منتظر میشدن تا این مهمانشون برسه و ازش استقبال کنن، یا میرفتن از دم خونه منتظر میشدن. به هر حال طبق عادات مختلف. ما چگونه از این ماه استقبال کنیم؟ بله، اولا قبل از هر چیز انسان نیتش رو خالصانه بکنه برای خداوند. یعنی با نیت خالص و با تقوای الهی به پیشواز ماه مبارک رمضان بریم. چنانکه در آخر آیه که فرضیت روزه هست لعلکم تتقون، مهمترین چیز اینه که انسان اولا اخلاص نیت داشته باشه، بعد تقوای الهی، خدا ترسی داشته باشه و با تقوای الهی به پیشواز ماه مبارک رمضان بره. سعی بکنه دل دیگران رو نشکنه. دل شکستن یا خاطر دیگران رو مکدر کردن بدترین گناهه. شما بخواید یک برادر مسلمان رو خاطرش رو یعنی مکدر بکنی یا شخصیت رو خرد بکنی، خصوصا در ماه مبارک رمضان امروزه ممکن خیلی این اتفاقات میفته. کسانی که میان حالا برای جمع کردن صدقات یا خیرات یا هر چیزی، هر انسان مسلمانی با برخورد نیک با دیگران برخورد بکنه. و اما السائل فلا تنهر، یعنی برخورد بد نکنه. خب این خودش بدترین گناهی که انسان در ماه مبارک رمضان، ماهی که مبارک هست، ماهی که ماه خیرات هست، ماه برکات هست، انسان این گونه دل یک برادر مسلمان رو بشکند. و بهترین عبادت اینه که انسان دل دیگران رو به دست بیاره. بله. عبادت این نیست که ما روزه بگیریم و نماز بخونیم و صدقه بدیم و زکات بدیم. این نه. اگر شما همه این عبادات رو داشته باشی اما دیگران رو بیازاری، هرگز بوی بهشت انسان نخواهد یعنی شنید. بله. چون اذیت کردن به دیگران خیلی بده. بله. یعنی حتی در حدیث ما داریم که پیامبر صلی الله علیه و آله نسبت به همسایه فرمودند که بوی بهشت یا وارد بهشت میشه کسی که من لا یأمن جاره بوائق، که همسایه‌اش از اذیت آزار بحث استقبال از رمضان. بله میفهمید. خب یکی از راههای دیگری که ما میتونیم استقبال بکنیم اینه که آیا شادمان بودن، خوشحال بودن به قدوم رمضان یکی از اون معانی نیست؟ 100% انسان خوشحاله که این
مهمان گرامی همدیگه رو میاد. بشارت بله. بدیم، تبریک بگیم، شما وقتی خوشحال که باشیم. بله. یک انسان عزیزی بر شما وارد میشه چقدر خوشحال میشید، چقدر یعنی باعث خوشحالی شما میشه که این شخص شما را انتخاب کرده که اومده پیش شما. چنانکه اصحاب وقتی که رسول الله هجرت کردن به مدینه هر کسی چیز میکرد که رسول الله بره خونه اون. پس ما باید تلاش بکنیم که این مهمان رو گرامی بداریم، این مهمان خوب ازش پذیرایی بکنیم. پذیرایی خوب چیه؟ که انسان سعی بکنه اون عباداتی که در این ماه امر شده ما انجام بدیم به نحو احسن. درست. از نماز گرفته، از روزه گرفته، از تلاوت قرآن گرفته، از ذکر و دعا و خیر و خیرات و همه این گونه مسائل. و امروزه ما میبینیم خصوصا در کشور امارات به حمدالله مردم واقعا وقتی که ماه مبارک رمضان میشه اصلا وضعیت دگرگون میشه. مردم با یک هیجان خاصی، با یک اشتیاق خاصی به استقبال رمضان میرن. در همه جا میبینید خیمه های افطاری میزنن و تجار و آثار و نشانه‌های رمضان رو تو شهر میبینیم. واقعا تو شهر میبینیم مردم دست همدیگر رو میگیرن، دست فقرا رو میگیرن، افطاری میدن به دیگران، سحری میدن در بعضی جاها. خب اینا همه نشانه‌های به استقبال رفتن ماه مبارک رمضانه که ما با این گونه به حساب استقبال این مهمان بریم. و اگر بخوایم یکی از راه‌های استقبال درست از رمضان، ما در طول سال خیلی از ماها مشغله‌های فکری، مشغله‌های ذهنی، کارهای ناتمام، کارهای نیمه تمام و خیلی گرفتاری‌های اینطوری است تا جایی که انسان پراکنده هست، هم از لحاظ ذهنی مشوش و پراکنده هست، ذهنش به چندین سو مشغوله و از جهت دیگه هم از لحاظ مالی، از لحاظ جسمی، از لحاظ وقتش رو همه توضیح کرده رو اینا، فکرش مشغول و مشوشه. آیا فکر نمی کنید یکی از نشانه‌های یا یکی از راه‌های استقبال رمضان تنظیم کردن وقت و کنار گذاشتن چیزهایی که ما رو مشغول میکنه به اضافی با چیزهای ناتمام، کارهای ناتمامی که باید تمام بشن؟ بله. یکی از صفات سلف صالح این بود که حالا در کتب اومده که خیلی از علما وقتی که رمضان فرا می‌رسید درس‌های حالا ماهانه خودش یا درسایی که داشته کنار میذاشته، تفرغ پیدا میکرد برای عبادت، فقط خودش رو متفرغ میکرده برای عبادت و طاعت و بندگی، تزکیه نفس خودش. چون حقیقتش ما در طول سال 11 ماه سال رو داریم تلاش میکنیم، زحمت میکشیم، به دنبال دنیا هستیم. خب کسی که 11 ماه کاری نکرده دیگه ما هم دیگه بگو به بالاش باشه، یعنی بدتر از این که دیگه نمیشه. خداوند 1 سال کامل 11 ماه رو در اختیار ما قرار داده که به سوی دنیا باشیم، به دنبال دنیا باشیم. 1 ماه را داده، فرصت به ما داده که ما وقت خود رو تنظیم بکنیم. البته منع نشده کار کنیم، ولی بحث اینه که بتونیم خود رو تنظیم کنیم. بله. بعضی از مشغله‌های ذهنی و فکری رو کنار بذاریم. حالا من براتون ذکر میکنم که ماه مبارک رمضان امروزه شده ماه تنبلی، ماه خوابیدن، ماه شب زنده‌داری کردن در کارهای بیهوده و صبح خوابیدن تا شب، در حالی که در زمان گذشته، زمان سلف صالح، ماه مبارک رمضان ماه تلاش بوده، ماه کار بوده، ماه جهاد بوده، ماه تنظیم وقت بوده، ماه به حساب انتاج بوده، ماهی بوده که بیشترین انتاج و بیشترین درآمد در این ماه صورت می گرفته. نگاه کنید تمام اغلب جهادهایی که شده در مبارک رمضان بوده، غزوه بدر در ماه مبارک رمضان بوده. پس ما می‌بینیم که ماه مبارک رمضان ماه جهاد بوده، ماه تلاش و کوشش و پشتکار بوده، نه ماه تنبلی و سستی و اینها. امروز متأسفانه جوانان ما اصلا بهره ای از ماه مبارک رمضان استقبال رمضان، یکی از موارد استقبال رمضان آماده شدن از لحاظ فکری و ذهنی هست و فراغت بیشتر پیدا کردن برای عبادت، کارهای جانبی رو، کارهای شاید کم فایده رو، کارهایی که حتی میشه بعداً انجام داد رو کنار بذاریم. 1 ماه هست، 30 روز نهایتش 30 روز هست و این 30 روز رو به خودمون بپردازیم. لازمه انسان نیاز داره به اینکه یک
قوه معنوی رو برای خودش ایجاد کنه، یک امکانات معنوی رو برای خودش ایجاد کنه که در طول سال به عنوان وقود و به عنوان نیرو داشته باشه، زاد و توشه راه طول سالش باشه. پس یکیشون شد این مورد دوم، آیا برنامه ریزی کردن برای اینکه چگونه از رمضان استفاده کنیم مورد بعدی نیست به نظر شما؟ 100% وقتی که ما می‌بینیم که اونجوری که شما فرمودید در طول سال انسان مشغله‌های زیادی داره، در ماه مبارک رمضان به خاطر اینکه انسان کمتر میخوره، وقتی که شما سحری میخورید تا غروب آفتاب از خوردن خودداری میکنید، این کم خوردن باعث میشه که انسان یک نشاط خوبی درش به وجود بیاد و اون اوقاتی که رو در غیر از رمضان در خوردن و در این امور به سر می برده، خواهی اینها همه منتفی میشه. پس این میتونه یک فراغتی باشه که انسان وقت بیشتری داشته باشه که در طاعت و عبادت و بندگی به سر ببره. حالا مثلا ما طول روز یا در طول روز وقتی که انسان روزه نباشه حداقل چندین ساعت ممکنه به خوردن و اینها سپری بشه. بله، پس در ماه مبارک رمضان این گونه نیست. خب کلیات، یعنی کلی از وقت برات فراغت هست، میتونی به طاعت و عبادت و برنامه‌ریزی درست برای خودت بکنی. همچنین یه فرصتی میشه برای جسم انسان که این جسم استراحت بکنه و اون نیروهای از دست دادهش رو به دست بیاره. یعنی جسم، بدن میتونه اون خرابی هایی که در طول سال ایجاد شده به وسیله کار زیادی و خوردن زیادی اینها ترمیم پیدا بکنه و خیلی از بیماری ها، خیلی از اون مشکلاتی که انسان ممکنه داشته باشه به وسیله این ماه مبارک رمضان بهبود انسان پیدا بکنه و این مشکلاتش برطرف بشه. بله. پس شدی که اینکه بشارت دادن به رمضان به عنوان استقبال، دوماً کنار گذاشتن کارهای جانبی و کارهایی که ضروری نیستند و تنظیم برنامه ریزی برای ماه مبارک رمضان. به اضافه اینها آمادگی دیگری هم فکر میکنم باید لازم باشه و اون همینه که همونطوری که میگن که باید آستین ها رو بالا بزنه و خلاصه همت بکنه و چون نفس بشر نفس تنبلیه، بشر علاقه داره به تنبلی، به خوابیدن، به خوردن، به ملذات، به نشستن پای تلویزیون ساعتهای طولانی، به صحبت کردن با دوست و اهل و عیال، به همه این چیزهایی که خوشاینده برای نفس بشر از شهوات، نفس به اون تمایل داره. ولی در مقابل جدیت و تلاش و زحمت و کوشش کردن چیزیه که بر نفس سنگینه، مگر کسایی که صاحب همت باشن. آیا در این مورد میگه اشحذ الهمم، انسان باید حتما همتش رو تقویت کنه که بتونه از اول رمضان تا آخر رمضان با انرژی و با همت طولانی و با نفس طولانی بتونه عبادات زیادی رو انجام بده، چند بار قرآن رو ختم کنه و مسائلی از این دست. جواب رو بعد از میان برنامه از جناب عالی میشنویم. میان برنامه رو ببینید، برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش از صحبتمون در مورد استقبال از ماه مبارک رمضان صحبت کردیم و بشارت به قدوم این ماه. سوالی که مطرح کردم خدمت جناب عالی بحث خود رو آماده کردن از لحاظ نفسی و روانی و همت خود رو بالا بردن. از این صحبت بفرمایید. بله. خب نفس بشر یعنی کلاً انسان رو به کارهای بد وامی داره. یعنی این نفس بشریت خودش این النفس لاماره بالسوء دائما انسان رو به کارهای بد وامیده. پس انسان باید نفس خودش رو کنترل بکنه و ماه مبارک رمضان بهترین وقت است برای اینکه انسان بتونه هوا و هوس نفس خودش رو کنترل بکنه و اون رو به راه راست بیاره و در طاعت و عبادت و بندگی به سر ببره. و انسانی که بتونه هوا و هوس خودش رو کنترل بکنه، خب این مسلماً موفق خواهد شد، چون با فرارسیدن ماه مبارک رمضان چون که قبلا گفتیم خب شیاطین
در قل و زنجیر کشیده میشن. فرصت برای خوب شدن هست، برای اینکه انسان به تقوا و پرهیزگاری برسه هست. پس ما باید این همت رو داشته باشیم که از بیهودگی، از سستی و تنبلی اینها دست بکشیم. یک چیزی که رسول الله علیه السلام در ماه مبارک رمضان داشتند و میگه کان شد المعزر. این شد معزر رو گفتن کنایه از جد و اجتهاد بیشتر هست. و یا در ماه مبارک رمضان هر سال هر رمضان جبرئیل می اومد با پیامبر علیه السلام قرآن رو یک بار از اول تا آخر میخوندن. در آخرین سالی که در رسول الله در قید حیات بودند دو بار این اتفاق افتاد. و اینکه اجتهادهای طولانی، عبادتهای طولانی که رسول الله علیه السلام در این ماه داشتند، این شد معزر کردن، این خلاصه آستین بالا زدن و خود رو آماده کردن و برای عبادت و کنار گذاشتن ملذات. بله. خب ماه مبارک رمضان ایام معدودات، چون که خداوند ذکر می‌فرمایند ایام معدودات، روزهای معینی است، مشخصی است، یک ماه بیشتر نیست. این یک ماه انسان باید تلاش بکنه که خیلی استفاده خوب ببره، چون سریع میگذرد و زود تمام میشه. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم یکی از کارهایی که در ماه مبارک رمضان انجام میدادن، خصوصا 10 شب آخر ماه مبارک رمضان رو بیشتر تلاش میکردن و اجتهادی بیشتری میکردن، شب زنده‌داری بیشتری میکردن، تا اینکه پای مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم ورم میکرد و از طول ایستادن و از طول قیام و عبادت و اینها. و چنان که در حدیث اومده که شد معزر میکردن و ای قضا اهله، و در 10 شب آخر خانواده‌اش رو بیدار میکردن برای تلاش و جدیت کامل. اینجاست که ما باید خودمون که این تلاش رو میکنیم سعی بکنیم فرزندان خودمون، خانواده خودمون رو راهنمایی بکنیم به استفاده از این اوقات پرفیض و پربرکت. و چنان که قبلا اشاره کردیم که در 10 شب آخر ماه مبارک رمضان شبی هست که شب قدر نامیده میشه، که عبادت در این شب معادل 1000 ماه، بیشتر از 1000 ماه هست، که یعنی طول یک عمر انسان، عمر معمولی یک انسان در یک شب، یعنی این اجر و پاداش و فضیلت داره. پس ما باید غنیمت بشماریم این ایام رو و تلاش بکنیم در رسیدن به این هدف، و ما باید هدفمند باشیم. این هر انسانی در اول رمضان هدفش و برنامهش چی باشه؟ رسیدن به تقوا و رسیدن به دریافت چی؟ شب قدر باشه. بله. بسیار جالب. در بحث وقتی که علما رو نگاه میکنیم، بزرگان و سلف رو نگاه میکنیم، میبینیم در ماه مبارک رمضان همونطوری که در احادیث هم اومده، روزه رمضان فرضه، قیام شب توصیه شده، تلاوت قرآن توصیه شده، ذکر و تسبیحات توصیه شده. میبینیم در این ماه در واقع پر از عبادات متنوع هست و تشویق شدیم به این که پیامبر اکرم علیه السلام میفرماند من قام رمضان ایمانا و احتسابا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا. تلاوت قرآن در رمضان اجرش بیشتره، چون ماه قرآن هست. دعا در ماه مبارک رمضان در وقت افطار و در وقت سحر و در طول صیام دعا مستجابه، در طول روزه. خب اینها همه، و از نقل هست از بعضی از سلف که میگه مثلا در ماه رمضان هر شب یک ختم میکرده، بعضی هر 3 شب یک ختم میکردن. و امروز خیلی هستن انسان‌های با همتی که واقعا چندین بار ختم میکنن. من از نزدیک کسایی میشناسم 10 تا ختم کردن در ماه رمضان. من بیشتر از اون رو نمیشناسم، ولی اونایی که میشناسم 10 تا ختم رو میشناسم که انجام دادن. توصیه به این باب و این که انسان جدیت بیشتری به خرج بده. بله. خب یکی از، حالا اولا به خودم نصیحت میکنم، بعد به برادران و خواهران عزیز، که عمر انسان دست خود انسان نیست و انسان نمیدونه که تا کی زنده هستش. و حالا هر کسی در این دنیا تلاش میکنه که
از مال و متاع دنیا روز به روز بهره بیشتری ببره و پسنداز بیشتری داشته باشه و تلاش میکنه. حالا اون چی که ما میبینیم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمند که اگر بنی آدم یک دروا طلا داشته باشه دوست داره این یک دروا 2 دروا بشه. درست. خب چرا ما فقط همتمون برای جمع‌آوری دنیا باشه؟ چرا همتمون برای جمع‌آوری اجر و پاداش آخرت نباشه؟ خب این ماه چنان که شما هم فرمودید یعنی درش خیرات فراوان است. یعنی از تلاوت قرآن گرفته، از روزه‌اش گرفته، از قیام شبش گرفته، از قیام لیلة القدر گرفته، از اعتکاف گرفته، از صدقه دادن گرفته، از ذکر و دعا و هر کاری که بگیم، یعنی هر عبادتی، هر به حساب نمازی که خونده میشه، هر نماز فرضی، نماز سنتی، صدقه دادن سنت، حتی زکات دادن، تمام عبادت ها، همون رفتار خوب با دیگران، ترحم کردن بر حیوانات، لازم نیست که حتما انسان باشه، رحم کردن به حیوانات، به اونهایی که زبان بسته هستن، دستشون بسته است، به جای نیست انسان به اون حیوانات رحم بکنه. خب اینها همه باعث میشه که پرونده اعمالت و حساب پسندازت در آخرت چیه؟ بله. پر بشه. احادیث ما داریم که در فردای قیامت میاد کسی که آرزو داره که یک سبحان الله بگه، یعنی یک سبحان الله کم داره. درست. میزان حسناتش طوری شده که احتیاج به یک فقط صدقه داره ولی نمیتونه. چرا خداوند در قرآن کریم وقتی که ذکر میکنه کسانی که مرده اند میگه دعاش اینه که بارالله مرا بر بگردون به دنیا تا اینکه صدقه بدم؟ برای چی خداوند فرموده صدقه، نگفته زکات و روزه و حج و عبادت اینه دیگه؟ چون اجر و پاداش صدقه دادن بسیار عظیمه. در حدیث ما داریم که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که انسان مؤمن در فردای قیامت زیر سایه صدقه اش راه میره. پس انسان اونی که توانایی داره، اونی که قدرت داره، قدرت مالی داره، بده، ببخشه، صدقه بده، خیرات بده. این پیش خداوند این ماه فرصت بسیار عظیمیه. فرصت عظیمی است که انسان خیرات بکنه. یک سوال، اجر عبادات در این ماه با بقیه ماها تفاوت داره؟ 100% چه؟ ما قبلا هم اشاره کردیم هر فرضی که انجام داده بشه معادل 70 فرض در غیر رمضان. 70 فرض؟ بله. هر سنتی معادل یک فرضه. عمره کردن در رمضان معادل حج با رسول الله صلی الله علیه و آله هستش. خب چقدر اجر و عظیم هست، چقدر اجر. و پس همه از صدقات، همه اعمال، اینها هم نیست. انسان اگر حرف نیکی بزنه، بله، ذکر و دعا و خیر و قرائت قرآن و حتی تبسمک فی وجه اخیک، این خودش باز یعنی تو دل مسلمان رو به دست بیاری. میخوام در این فصل، در این وقتی که وقت گرانیه و خیلی مردم واقعا در مضیقه و سختی زیادی هستند، در این وقت توصیه به صدقات دادن صدقه چقدر اجر داره؟ یا اصلا توجه کردن به دیگران وقتی که سفره افطار همسایه ما خالی باشه؟ بله. خب دقت کنید، انسانی که صدقه میده اولین هدفش این باشه که داره با خداوند معامله میکنه، نه با بنده خدا. خداوند میگه من یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیرا. بله. انسانی که با خداوند معامله میکنه خداوند اینقدر به او خواهد داد که دیگه حد و حساب نداره. یعنی تو وقتی که انفاق میکنی، مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. می کسی که انفاق در راه خدا میکنه مانند یک حبه‌ایه که این دانه کاشته میشه و این دانه 7 خوشه برمیاره، هر خوشه‌ای 100 دانه داره، معادل میشه 700. والله یضاعف لمن یشاء. خداوند برای هر کس بخواد از این 700 برابر هم بیشتر خواهد داد. پس ما وقتی که داریم معامله میکنیم با خداوند، نیا کنید فکر کنم عبدالرحمن ابن عوف بود یا عثمان ابن عفان رضی الله عنهم اجمعین، میگه در مدینه فقر افتاده بود یا قحطی افتاده بود، مال تجاره آورده بود و تمام تجار جمع شده بودن که مالشو بخرن. هی میگفت من 10 برابر میخرم، 20 برابر. میگفت نه، بیشتر از این شده. تجار تعجب گفت با بیشتر از این کسی نمیتونه، قدرت خرید نداره. ما میدونیم تجار مدینه رو میشناسیم.
گفتم من با کسی تجارت کردم که معامله کردم که بیشتر از اینا میده. من با خداوند معامله کردم. این برای اهل مدینه است. این همت داشتن اصحاب گرامی رسول الله صلی الله علیه و این همت داشتن. تجهیز جیش الاسره کی بوده؟ حضرت عثمان بوده. خرید بئر رومه کی بوده؟ حضرت عثمان بوده. و به همین خاطر که رسول میفرماید که عثمان بعد از این هر چی بکنه هیچ به او ضرری نخواهد رسوند. پس ما وقتی که داریم با خدا معامله میکنیم باید یقین داشته باشیم که هرگز ما بدبخت نخواهیم شد. الشیطان یعدکم الفقر. شیطان بهت وعده فقر میده، اگر تو خیر بکنی صدقه بدی فقیر میشی، بدبخت میشی، گرفتار میشی. والله یعدکم مغفرة منه و فضل. در 2 دقیقه پایانی صحبتمون درباره استقبال ماه مبارک رمضان، استعدادایی که لازم انسان خودش رو آماده کنه به خاطر اینکه وقتش به هدر نره، چه کاری باید بکنیم که وقتمون به هدر نره ولی خیلی کوتاه؟ بله، خب سعی بکنیم به جایی که کارهای بیهوده انجام بدیم، نشستن پای تلویزیون و برنامه‌های بیهوده، بعضی از اعمالی که همیشه انجام میدادیم، بازار رفتن، خرید کردن، بله. اینا رو قبل رمضان انجام بدیم بهتر نیست؟ بله. خب 100% این یکی از کارهایی که انسان انجام میده و وقتی که رمضان میرسه هر کسی آمادگی میکنه برای خرید حالا طول ماهش یا چیزای ضروری. سعی که دیگه بکنه کمتر انسان وقت ضایع بشه و بتونه اون اوقاتی که داره در طاعت و عبادت و بندگی به سر ببره. و سعی بکنه که یکی از خواهشایی که من دارم اینه که انسانایی که توانمند هستن حتما دست افراد ناتوان رو بگیرن، به اونها کمک بکنن. این کمک کردن اونها نزد خداوند رها نمیشه. تو نیکی میکنه درد جنداز که ایزد در بیابانت دهد. بسیار متشکرم جناب شیخ محمد رسول هاشمی. آماده شدن برای ماه مبارک رمضان، یکی از استقبال‌های خوب از رمضان این هست که خونه هاتون رو آماده کنید، بچه‌هاتون رو آماده کنید، باشون صحبت کنید و به شادی و خوشی برید به استقبال رمضان. از طرف دیگه خریداتون رو بکنید. خریداتون رو نذارید در ایام لیلة القدر کل وقتتون رو تو بازار بگذارید. برای اینکه لباس عیدی بخرید، برای اینکه نمیدونم شیرینی بخرید، مواد غذایی بخرید و خیلی چیزای دیگه. بسیار حیفه، مخصوصا اینکه در حی آخر رمضان رو کسایی اون رو به کارهای دیگری بپردازن. نمیگم که ممنوعه ولی فرصت رو از دست میدیم. برای اینکه وقتمون ضایع نشه سعی کنید قبل رمضان همه خریداتون رو بکنید و دیگه بعد در ایام آخر رمضان به راحت خودتون، به خیال راحت به عبادت بپردازید و فرصت رو از دست ندهید. تا برنامه بعدی همه شما رو خدا بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.